ما فکر میکنن که جنگ‌های ایدئولوژی تمام شدن، جنگ ایدئولوژی رفته شده است. همه ما میدونیم در مورد هانتینگتون اثری نوشته بود در همون گفته اصلی است برخورد تمدن‌ها و این برخورد تمدن‌ها عموم میکنن. این اصلا برخورد تمدن‌ها نیست، این جنگ‌های ایدئولوژی است که در جریان هستند و ادامه دارند. از همین نقطه نظر در چنین شرایط تشکیل نهادن دولت‌داری کاری سهل نبود. و من شاید روز پرونتر اگر چیز دیگر است شاید کنم. چیز دیگر تاجیکستان وقتی که استقلالیت به دست آورد همچون عضو سابق در این اتحاد در مقایسه با کشورهای دیگری پس‌الشوروی از اتحاد شوروی یگان اهمیت استراتژیکی خرید و میراث نگرفت. یعنی در بعضی کشورها اونا مثلا مرکز کیهان‌آوری بود، زواد صنایع‌سازی بود، زواد صنعت نفتی بود، ماشین‌سازی بود، این بود، اون بود. در تاجیکستان فقط زواد آلومینی و گاز مرا خرید چیزی نبود. این بسیار اهمیتی کلان دارد. برای یکی از نشانه‌های اساسی ملت و ملت‌سازی این داشتن اقتصادیات است، استحصالات است. اگر این چیز نباشد دولت‌داری کاری بسیار مشکل میشود، بسیار هم وزنی میشود. برغیر از این بر زمین این بود در جنگ شهروندی سرزدی بود در برای حسابات جنگ شهروندی علاقه آبان‌ها رو میدونیم چقدر ضرر زیاد هستند. هم با اقتصادی کشور، هم با احساسوی ذخیره‌های انسانی، هم با ذخیره‌های معنوی و دیگر سرمایه‌ای دارد. بعد فراموش نباید کنیم که زیاد از 40 سال است که در همسایه کشور تاجیکستان جنگ رفته ایستاده است. مثلا در نظر دارم جمهوری اسلامی افغانستان. یعنی نه تنها جنگ رفته تاجیکستان با یک کشور در آستانه سرحد رو دارد و حمایه این سرحد تامین نمودن امنیت در چنین شرایطی کاری بسیار مشکل است. مسئولیت بسیار فراوان دارد. و همه این بیگانه کرده امروز با وجود مثلا در این کشور یک تشکیلات تروریستی به سر آمده است که ایدئولوژی آن با ایدئولوژی دولت ما 180 گراد فرق دارد. اونا میخواهند دولتی بسازند که در اساس ساختار سیاسی اصلی گونه‌ای باشد. اونا میخواهند دولتی بسازند که ساختار سیاسیش با جامعه متمدن و جامعه نوین و موافق مطابق باشد.